ای پیامبر، به زنان خود بگو اگر زندگانی و آرایش این دنیا را می خواهید پس بیایید من شما را از آن بهره‌ور می سازم و آنگاه شما را به شیوه نیکوی رها می کنم. اما اگر خدا و پیامبر او و سرای آخرت را می جویید پس بیگمان خدا برای زنان نیکوکاری از شما پاداش بزرگی آماده کرده است. ای زنان پیامبر، اگر کسی از شما به گونه آشکاری مرتکب عمل ناشایسته شود مجازات او دوچند است و این کار برای خداوند آسان است. و هر کی از شما خداوند و پیامبر او را اطاعت کنند و عمل نیک انجام دهد مزد او را دوچند می دهیم و برای او روزی گرامی آماده کرده ایم. ای زنان پیامبر، شما مانند یکی از زنان عادی نیستید اگر پرهیزگاری کنید پس در گفتار خیش نرمش نشان ندهید تا مبادا کسی که در دلش مرض است طمع کند و سخن پسندیده بگویید و در خانه های خیش بمانید و مانند عهد جاهلیت پیشینه زینت خیش را ظاهر نسازید و نماز را با کمال و تمام برپا دارید و زکات بدهید و خدا و پیامبر او را اطاعت کنید. بیگمان خداوند می خواهد تا از شما اهل بیت ناپاکی ها را بزداید و شما را پاک و پاکیزه سازد. آنچه با شما در خانه های شما از آیات خدا و حکمت خوانده می شود آن را به یاد گیر. بیگمان خدا لطفکار و آگاه است.